مخاطبین از رسانه پشت پرده. ماجرای فیلم استاندار سامه یادتونه یعنی تیم میگه که منم داشمی رو آقای گلزار جابجا. درود به مخاطبین عزیز، بنده امیر فردین به همراه تیمم بار دیگه با یک برنامه پشت پرده دیگه با شما هستم. امیدوارم که هر کجا این کره خاکی که هستید و صدا و تصویر من رو میبینید و میشنوید حال دلتون خوب باشه. امروز یه ویدیو جنجالی همراه با سند و مدرک برای شما داریم. شاید هم با تیتر این برنامه یه عده‌تون پرکوپرتون بریزه و بگید که مگه میشه ارتباط تلویزیون ایران اینترنشنال با سپاه؟ احتمالاً تو از جمهوری اسلامی و میخوای ایران اینترنشنال رو بزن. ایران اینترنشنال حسابی داره برای مردم چین و چنان میکنه و تو مزدور و سایبری هستی. یه عده‌ام شروع میکنن دیفالت فوش دادن، اما یه عده دیگه هم داریم که همیشه سعی میکنن که خیلی منطقی ویدیو رو تا انتها ببینن و باید به همه این افراد و به این اشخاص بگم که تا انتهای این ویدیو رو ببینید، صبر بکنید، اسناد و مدارک ما رو ببینید، بعدش هر چقدر که دوست داشتید فوش خواهر و مادر رو چیزهای مختلف بدید. خلاصه بعضی اگر دوست دارم، ولی تا انتهای این ویدیو رو ببینید، چون تو این ویدیو هم میخوایم راجع به ارتباط تلویزیون ایران اینترنشنال با سپاه صحبت بکنیم و همچنین میخوایم بهتون تکنیک های مزدورشناسی و سایبری ها رو تو فضای مجازی بهتون بگیم. اصولا حالا این لوگو ایران اینترنشنال رو بردارم، یه نکات خیلی مهمتری وجود داره بگم، بعدش هم این اسناد مدارک رو به شما نشون میدم، چون همه اینها مثل یک پازل به هم دیگه ربط داره. اصولا در همه جای جهان شما اگر از یک فرد عادی و نرمال، نه یک شخصی که دارای ضعف شعور و عقل داره و کلا تکلیفش با خودش مشخص نیست، اگه آدم نرمال بپرسید که تشنه آگاهی هستی، دوست داری اطلاعات و آگاهی به دست بیاره و دانشت بره بالا، جواب مثبت میده و میگه دمت گرم، چقدر خوبه. و همیشه آدم ها سعی میکنن که پیشرفت بکنن، سعی میکنن که به علم و آگاهیشون اضافه بکنن و من بعضا حتی میبینم که تو ایران میگن که آره سرانه مطالعه مردم کمتر از 1-2 دقیقه است، در صورتی که من کاملا مخالف این حرفم و سرانه مطالعه مردم تو ایران بالای 3-4 ساعته، به خاطر اینکه دیگه مردم به صورت فیزیکی کتاب نمیگیرن دستشون بخونن، همه چی تو فضای مجازی، تو فضای مجازی مطالعه میکنن، تو فضای مجازی سرچ میکنن، ویدیوها رو میبینن، کانال های مختلف رو سرچ میکنن و این میشه مطالعه دیگه. اون مطالعه فیزیکی کم شده، اما همه چیز اومده تو فضای مجازی و به نظر من ایرانی‌ها اتفاقا جزء افرادی هستن که خیلی سعی میکنن با توجه به تمام محدودیت‌ها و نبودن اینترنت و فیلتر و چیزهای مختلف سعی میکنن که اطلاعات جدید و بروزی رو به دست بیارن. کاری که ما در فضای رسانه خودمون زیاد داریم انجام میدیم و سعی میکنیم که دانش و اطلاعات و آگاهی مردم رو بالا ببریم، بعضی وقتا با افشاگری، بعضی وقتا با افشای سری اسناد و مدارک سعی میکنیم که آگاهی مردم رو بالا ببریم. حالا چه کسایی از این افشاگری ما یا این آگاهی دادن به مردم ناراحت میشن؟ چند دسته آدم هستن. دسته اول دیکتاتوران و دسته اول کسایی هستن که دوست ندارن اطلاعات و دانش و آگاهی مردم بالا بره، چون اونا اگر این راه افزایش اطلاعات و آگاهی مردم رو باز بکنن که هوشیار بشن، دیگه نمیتونن دیکتاتوری بکنن، چون مردم جلوی دیکتاتورها وای میستن، مردم جلوی فاسدها وای میستن و مردم جلوی کسایی که میخوان چپاول بکنن وای میستن، چون بعضیشون از یه سری تکنیک ها و روش های کلاهبرداری و چپاول استفاده میکنن که اگر افشاگری راجبشون نشه و اگر راجبشون صحبت نشه، اونها مسیر دزدی خودشون رو میرن و سعی میکنن که مردم رو گول بزنن. پس اون دیکتاتورها و دلادستها همیشه با افشاگری ها مخالفن و همیشه هم سعی میکنن، چون آدمهای ثروتمندی هستن و آدمهایی هستن که از راه خلاف پول به دست آوردن، سعی میکنن که با پولشون اون افرادی که دانش و اطلاعات آگاهی میدن رو تخریب بکنن. اون دسته که مشخص. دسته دوم کسایی هستن که مستقیما ما در رسانه خودمون راجبشون افشاگری کردیم و مورد هدف قرارشون دادیم. شما حساب بکنید که من بیش از 1000 خورده ویدیو منتشر کردم در طول این 4-5 سال گذشته و راجب افراد زیادی که عموماً بالای 98% آدم‌های معروف و مشهور و رسانه‌داری بودن یا پیج داشتن هم بودن، خب ما راجبشون افشاگری کردیم. پس اون آدم‌ها هم وجود رسانه‌هایی که افشاگری و آگاهی میکنن رو خوب نمیدونن، چون میگن که ای بابا دست ما رو میشه،
سلبریتی حکومتی، بازیگر، نمیدونم فلان مدیر، نماینده مجلس XYZ، وجود امین فردین واسش سمه، چون میگه اگه من این نبود ما همون مسیر خودمون و سلبریتی بودنمون رو پیش میرفتیم و کسی نبود که دستمون رو رو بکنه. تهیه کننده و کارگردانی که میرفت ترتیب بازیگرا رو میداد همون مسیر کثافتکاری خودش رو جلو میبرد. چی شده که تو این یکی 2 سال گذشته به ولا افتادن؟ فشار افشاگری ما بوده. اون میشه دسته دوم. دسته سوم هم کسایی هستن که به دنبال قدرت ورزی هن و به دنبال این هستن که جایگاه اون دیکتاتور اولیه رو بگیرن و خودشون قدرت رو بگیرن دستشون. اونها هم دوست ندارن که مردم آگاه بشن، چون اونا سوراخ اون چپاولگره رو، سوراخ اون دیکتاتوره رو میدونن و میخوان برن جا بذارن جا پای اون. و وقتی که ما افشاگری بکنیم این افراد هم نمیخوان که فضای افشاگری و آگاهی باشه. پس هر موقع شما هر جایی دیدید یه شخصی داره مبارزه میکنه با آگاهی، شما باید به شدت جلوش وایسید و باش مبارزه بکنید و بدونید اون طرف آدمی هستش که یا سایبریه یا مزدوره یا منافع و منفعتش درگیره. چون اگر غیر از اینها باشه لزومی نداره بخواد مبارزه بکنه با آگاهی دادن مردم. این یکی از دلایلی هستش که میتونید آدم‌هایی که مزدور هستن و آدم‌هایی که سایبری هستن رو شناسایی بکنید. اما موضوع دومی که مثال عینیش بود و حتی برای خود منم اتفاق افتاد و جدیدم هست، میتونم بهش رفرنس بزنم و فکتم دارم نسبت بهش، موضوع فایل صوتی به اصطلاح سری محرمانه‌ای بود که ایران اینترنشنال از فرماندهان بسیج و سپاه منتشر کرد و همچنین بولتن به اصطلاح سری خودشون. چرا تاکید میکنم به کلمات سری و فوق سری و اینا؟ چون جلوتر با این واژه ها ما کار داریم که این اومد تلویزیون ایران اینترنشنال این بولتن ها رو منتشر کرد و این فایل صوتی رو منتشر کرد. من اومدم توی رسانه پشت پرده یه سری ایرادها به این فایل های صوتی و این بولتن ها گرفتم که حالا این ایرادها رو جلوتر با سند و مدرک بهتون نشون میدم و خودتون میتونید کلاتون رو قاضی بکنید، خودتون بهترین قاضی هستید. گفتم آقا این فایل های صوتی به نظر من پیش بینیم اینه که یا از بیت اومده بیرون یا هلوهوش بیت یا از طریق دستگاه اطلاعاتی امنیتی ایران این فایل های صوتی با هدفی خاص منتشر شده و این بولتن به اصطلاح سری از دید رسانه های سری افراد تریبوندار به نظر من ساختگی بوده و برای هدایت افکار عمومی بوده. چرا که ببینید مثلا بسیاری از حالا کسایی که داخل ایران مثلا خبرنگار بودن یا فعال سیاسی بودن یا پست سمتی داشتن و توی ایران توسط نهادهای اطلاعاتی و امنیتی وقتی بازداشت شدن و رفتن حالا زندان و وقتی برگشتن و اومدن خارج از کشور، خیلیشون تحلیلگر شدن، خیلیشون تریبوندار شدن، خیلیشون رسانه دار شدن و بعضیشون هم واقعا آدم‌های باسوادی ان و من بهشون احترام میذارم. اما بعضیشون نگاهشون از دستگاه اطلاعاتی امنیتی ایران همون 4 تا مأموری بوده که جلوشون ازشون اینترویو کرده یا باشون مصاحبه کرده. و وقتی من توی یکی از ویدیوها میگم که آقا شما نباید مأمور اطلاعاتی امنیتی کشور رو شوخی بگیری، بسیاری از آدم‌های باسواد و نخبه و دلبسته و وابسته اون حکومت هم هستن که جذب دستگاه اطلاعاتی و امنیتی هن و اونها خیلی خوب بازی اطلاعاتی امنیتی رو بلدن و خوب بلدن مردم و رسانه ها رو بازی بدن. شما ادعات نشه که سواد و اطلاعاتت از اون بیشتره. وقتی این حرف ما میزنیم یه عده بهشون برمیخوره نه من از اون دستگاه اطلاعاتی باهوشترم، من از اون آدم باهوشترم. بابا اونا هزاران دوره دیدن، آدمایی بودن که جذب شدن و انتخاب شدن، حالا خوشت بیاد یا نیاد. ما اومدیم توماج صالحی رو مثال زدیم، گفتم آقا این آدم چقدر به ما حمله شد. آقا چرا مثلا میاد اینجوری خط نشون میکشه؟ وقتی تو میای خط نشون میکشی برای دستگاه اطلاعات امنیتی خب معلومه میان میگیرنت. از دو حالت هم خارج نیست، یا با خودشون ارتباط داری یا آدمی هستی که خیلی شجاع و نترسی یا آدمی هستی که احمقی. 3 حالت شد، 2 حالت نشد. بیاد من آره تو چرا به توماج ما توهین میکنی؟ آقا
همه جای جهان همینه. شما نباید دستگاه اطلاعاتی امنیتی یک کشور که تمام ابزارها و امکانات شنود، کنترل، جاسوسی، همه چیز رو در اختیار داره دست کم بگیری. خوشت بیاد یا نه یاد یه واقعیتیه. شما نمیتونی دستگاه اطلاعاتی امنیتی آلمان رو که داخلش حالا من دارم زندگی میکنم و دست کم بگیری، یا مثلا انگلیس MI6 و MI5 رو دست کم بگیری، یا موساد رو دست کم بگیری، یا نمیدونم سازمان های اطلاعات امنیتی امریکا CIA رو دست کم بگیری، یا میت ترکیه رو دست کم بگیری، یا KGB و نمیدونم چیزهای مختلف رو دست کم بگیری. همه اینها یه سری امکانات و تجهیزات و نمیدونم سیستم‌های شنود اینا رو دارن. میگیم یه عده شروع میکنه. اتفاقا من دارم اینو میگم که مردم آگاه بشن. آقا اینا رو دست کم نگیرید، حواستون باشه. یه عده شروع کردن توهین کردن و نمیدونم شروع کردن کامنت گذاشتن که البته این کامنت ها دو دسته است. یه عده هستن که در مقابل فهمیدن مقاومت میکنن، اونا بحثشون جداست. شما تا صبح هم فکت بیاری اونا همچنان توی مغزشون یه چیزی فابریک وایستن پلم درش نمیارن و اونا به نظر من باعث شدن که 43 ساله دارن آخوندها حکومت میکنن، چون همیشه سعی کردن که فابریک باقی بمونن و انتقاد پذیر یا واکنشگرا نباشن. برشون هم بکنی میگن زن زندگی آزادی، زن زندگی آزادی. بابا شعاری هم که میدی بهش اعتقاد داشته باش. آزادی یعنی آزادانه صحبت کردن، دموکراسی داشتن و منطقی صحبت کردن، ولی همچنان همون فابریک باقی میمونن. اما یه عده دیگه هم هستن واکنشگران، یعنی فکر میکنن، از اون عقله و مغزه استفاده میکنن، اونو آکبند نگه نمیدارن و راجع به موضوعاتی که ما صحبت میکنیم فکر میکنن. من نمیگم آقا من پیامبرم از جانب خدا اومدم، نه، من میگم آقا یه سری فکت ها وجود دارن و برو راجبشون تحقیق کن. هیچ وقت هم نمیدم بگم که من دارم 100% یه موضوعی رو درست میگم. من همیشه میگم آقا اطلاعات آگاهی رو بهت میدم، خودت برو تحقیق کن، خودت هم برو به دست بیار اطلاعاتی که هست رو. یا مثلا راجع به تلویزیون ایران اینترنشنال که شروع کنم راجع به ایران اینترنشنال که اصلا چرا این ارتباط وجود داره و اصلا آیا واقعا این ارتباط وجود داره، بهش میپردازیم. یه چند روزی هستش که تلویزیون ایران اینترنشنال و مجتبی پورمحسن خبرنگار تلویزیون اینترنشنال مدام شروع کرده و از این بولتن به اصطلاح سریشون و از این فایل صوتی گزارش رو مستند تهیه کردن. همین جمله بس که خبرگزاری فارس گردن گرفته این بولتن به اصطلاح سری رو. بابا شما هواپیما رو تو هوا زدید، این همه تجهیزات رادارهای بین‌المللی تو کل دنیا وجود دارن، بالاخره گندش بالا میومد، بعد 3 روز گردن گرفتید. 3 روز بود گردن نمیگرفتید. اسناد محرمانه هسته‌ای رو توی ایران برداشتن بلند کردن بردن با خودشون اسرائیل، گردن نگرفتید. بعد از چند سال گردن گرفتید که آره این اسناد روبوده شده. تو مملکت هیچ چیزی رو گردن نمیگیرن. اگه گردن گرفتن بدونید بو میده اون قضیه. باید شکاک باشید نسبت به اون قضیه. حالا شما فکر کنید که اینا اومدن اون اسناد محرمانه و اون به قول خودشون سری و اون بولتن ها رو گردن گرفتن. آدم نباید شک بکنه. خیلی خوب، برسیم به این تلویزیون ایران اینترنشنال که من گفتم که اینها با سپاه ارتباط دارن. این تیکه از چرا تصویر برگشت؟ این تیکه از صحبت‌های مجتبی پورمحسن رو با دقت گوش بدید. اما شاید مهمترین دلیل ریزش در نیروهای انتظامی و سپاه پاسداران است. یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران به ایران اینترنشنال گفت چی؟ یک بار دیگه گوش بدید. یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران به ایران اینترنشنال گفت یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران به ایران اینترنشنال گفت. خب همین یه جمله ببین میشه ازش تحلیل‌های مختلفی انجام داد. بیننده وقتی که این رو میشنوه و میبینه با خودش میگه که چه واو، چه اطلاعات خفنی دارن میدن. که گفته بوده که ریزش هست بین انقلابی‌ها و اینا، که در ادامه ویدیو میگه که من با همین یه تیکه جملهش که گفته بود یکی از فرماندهان ارشد سپاه به ایران اینترنشنال گفت. خب
وقتی که مردم عادی گوش میدن میگن ای چقدر خفن و داره این ریزش اتفاق میفته. یه سری از رسانه‌دارها و خبرنگارها وقتی این یه تیکه رو گوش میدن میگن ساچه واو چه ارتباطاتی تلویزیون ایران اینترنشنال داره و چه خبرهای خفنی داره. اما کسایی که کار تحلیلی میکنن از یه زاویه دیگه به این خبر نگاه میکنن. فرمانده ارشد سپاه پاسداران چه نسبتی با ایران اینترنشنال داره که بخواد بیاد این خبر رو بده؟ سوال ماست. جواب ایران اینترنشنال چه چیزی خواهد بود؟ ما بالاخره منابع مختلفی داریم در جاهای مختلف که اینها آدم‌هایی هستن که از رژیم روی برگرداندن و به ما اطلاعات مستقیم میدن. سوال من از کجا میدونی که اون فرمانده ارشد سپاه روی برگردانده از اون سیستم؟ فکت و سند چیه؟ بر طبق چه سند و مدرکی میگی اون طرف روی برگردونده؟ بعدش فرمانده ارشد سپاه آیا ارتباط با تلویزیون ایران اینترنشنال براش سود داره یا وجود جمهوری اسلامی؟ ایران اینترنشنال داره بهش پول میده یا جمهوری اسلامی داره بهش پول میده؟ بعد از اون طرف ارتباط که یه طرفه نیست که اون به شما بگه. اگر یه چیزی بگه یه چیزی هم میخواد. بدو بستون بده بستونه دیگه. یا شما اومدی اینو برای رخ کار گفتی، مثلا بگی ارتباطم خیلی قویه که شما با اون تلویزیون عریض و طویل و سردبیر و ارتباطات و اینا درتون رو باید گل گرفت که همچین دروغی به مردم میگید و ارتباط نداشتید فقط خواستید دروغ بگید. یا اگر ارتباط دارید باید بیاید شفافش بکنید. بعد از اون طرف فکر میکنید مثلا حفاظت مثلا قوه نمیدونم چیشون توی اون مملکت یا کسایی که توی حفاظت اطلاعات سپاه نشستن یا توی اطلاعات سپاه نشستن یا توی وزارت اطلاعات نشستن یا سایر دستگاه اطلاعاتی امنیتی نشستن، اونجا نشستن دارن راست اون فرمانده رو میبینن یا دارن راست اون طرف رو نگاه میکنن که اون بیاد به شما اطلاعات آمار بده؟ از کجا معلوم که اون شما رو بازی نگرفته باشه؟ اونی که این همه دوره های جاسوسی و ضد جاسوسی و جنگ های رسانه‌ای و جنگ های روانی رو دیده. از کجا معلوم شما اسامی یه سری افراد رو به اون ندید؟ شما یه سری ارتباطات رو با اون بده بستونه دیگه. اون میگه من سری آمار بهت میدم، تو هم بگو مثلا کیا به تو کشور خبر میدن. اینا هم سوال دیگه. شما وقتی میای یه همچین ادعای میکنی که یکی از فرماندهان ارشد سپاه، نمیگی یکی از فرماندهان سپاه، یه بار دیگه براتون میذارم، وقتی میای یه همچین ادعای میکنی و فکرم نمیکنی راجبش، این تحلیلا میاد بیرون. ببینید فرماندهان ارشد سپاه یکی از فرماندهان ارشد سپاه پاسداران به ایران اینترنشنال گفت به دلیل کمبود نیرو سپاه 1000 نفر از افراد بازنشسته در سپاه را به خدمت فرا خوانده. خب ببینید این نشونه از چیه؟ نشونه از اینه که یا اینها ارتباط دارن با سپاه که فرماندهاشون جلوتر هم راجع به یه سری منابع خبری دیگه شون هم میگن، اونم سپاه. حالا یه جای دیگه میگفتی یادم باور میکرد. بعد بریم جلوتر. خب امروز براتون حسابی سند و مدرک دارم. توی ویدیوهای روزهای اول تاکید میکردن که اون بولتنه و اون فایل صوتیه سریه. ببینید من چند تا از ویدیوها رو کات کردم. ببین چند بار از واژه سری استفاده میکنه. ابعاد دیگری از بولتن سری خبرگزاری فارس. بولتن سری خبرگزاری فارس. خب اما حالا در بولتن سری مشخص شده. خب نویسندگان بولتن سری خبرگزاری فارس برای حسین سلامی معتقدند. نویسندگان بولتن سری خب در بولتن سری حسین سلامی از در بولتن سری حسین سری. بعد چند روز بعدش بولتن سری به بولتن محرمانه تغییر پیدا کرد. ببینید اما در این بولتن محرمانه اعتراف کردند که بولتن محرمانه به روایت بولتن‌های محرمانه از همین بولتن محرمانه شنیده می شود. از همین بولتن‌های محرمانه. خب ببین میخوام شما بگم که وقتی اینا بی سوادن و بی سوادشون حد و مرز نداره همینه. بعد یه عده میان میگن که ما داریم
اینا رو خراب میکنیم و تفرقه میندازیم. اتفاقا این دادن اطلاعات و آگاهی به مردمه برای اینکه این افراد رو بهتر بشناسن. اگه الان بشناسید بهتر از اینه که وقتی انقلاب بشه یک سری آدم‌های اوشکول و فلان و بیسان بهمان بیان قدرت رو بگیرن. اگر خمینی رو قبل از اون انقلاب میشناختن که خیلی از چپیا و توده‌یا و افراد اونوری اومدن گفتن نه خمینی خوبه، خمینی خوبه، و هر کمی من میگفت نه آقا حواستون باشه این خمینی آنچنان سعادت درست حسابی نداره، میگفتن نه تو مزدوری، تو تفرقه اندازی، میگرفتن سرکوبش میکردن قبل از انقلاب. بعد از اینکه مردم از توی چاله افتادن تو چاه فهمیدن چه اشتباهی کردن. اگه اون موقع به مردم آگاهی میدادن هیچ وقت اشتباه نمیکردن. الان هم همینه. گفتش بولتن‌های اول گفت سری، بعد گفت محرمانه. ببینید اطلاعات طبقه بندی شده است. یعنی وقتی شما یک کلمه رو استفاده میکنی باید راجع به اون کلمه برید تحقیق بکنید. توی ایران خب بر پایه قانون، حالا در همه جای دنیا هم هست، بولتن ها یا باید محرمانه باشن یا باید فوق محرمانه باشن یا سری باشن یا به کل سری باشن. خب که گفته شده که اسناد سری که در طبقات اول و دو به اینجا گفته شده که اسناد سری و محرمانه دولتی گفته شده که به طبقه اول اسنادی هستن که افشای غیرمجاز آنها به اساس حکومت و مبانی دولت ضرر جبران ناپذیری میزنه. خب طبقه اول، خب یعنی اسناد سری. طبقه دوم اسنادی هستن که افشای غیرمجاز آنها منافع عمومی و امنیت ملی رو دچار مخاطره میکنه، اسناد به کلی سری. و طبقه سوم اسنادی هستند که افشای غیر مجاز آنها نظام امور سازمان ها رو مختل میکنه و اجرای وظایف اساسی آنها رو ناممکن میکنه. و طبقه چهارم هم اسنادی هستند که افشای غیر مجاز آنها موجب اختلال امور داخلی به یک سازمان میشه یا با مسائل اداری آن سازمان مغایرت داره. سری و به کلی سری اسنادی هستند که مثلا فقط بیت میدونه، خود خامنه ای میدونه، خود شخص خامنه ای میدونه، شاک که همون شورای امنیت کشوره میدونه، وزیر اطلاعات میدونه، در بعضی مواقع رئیس مجلس میدونه و رئیس قوه قضاییه. به اینا میگن به کلی سری. سری حالا مثلا علاوه بر اینکه اونا میدونن، رئیس جمهور هم ممکنه بدونه، چند تا از وزیر وزرا هم بدونن. فوق محرمانه رو مثلا ادارات استانها و استاندارا میدونن. محرمانه رو در حد مثلا فرماندار و شورای شهر و اینا مثلا ممکنه سری اسناد رو دسترسی داشته باشن. شما حساب بکنید تو تلویزیون اینترنشنال یهو از به کلی سری و سری سویچ کرد رو محرمانه. خب حالا بریم تحلیل و آنالیز بکنیم این اسناد محرمانه رو. ببینید به قول خودشون سری رو اول برگردیم روی این صفحه اول، میخوام آنالیز بکنم این اسناد و بعد جلوتر بریم. ببینید تو صفحه اول تمامی بولتن ها که من معتقدم این بولتن ها با حساب و کتاب و با هدف در اختیار مثلا تلویزیون ایران اینترنشنال قرار گرفته و میگن یه گروهی مثل گروه بلک ریوارد که اصلا معلوم نیست کیه، کجاست، ریششون کیه، اصلا معلوم نیست، شاید هکرهای خود بیتن، شاید هکرهای خود اون سازمانن، کجا در اومدن این هکرها. میخوام به این نتیجه برسم. گفته شده که ببین چه تأکیدی کرده، بولتن ویژه سردار پاسدار حسین سلامی فرمانده سپاه. بعد نکته جالبی که وجود داره اینه که گفته که این بولتن صرفا در یه نسخه آماده و منتشر شده. من سوالی که دارم اینه که چرا باید یه بولتن که محرمانه هستش اینو داخلش بنویسن؟ خب مثلا من یه خبر فوق سری رو میخوام به داداشم بگم، بعد بیام توی کاغذم بنویسم که داداش این خبری که من دارم بهت میگم فقط دارم به تو میگم کسی دیگه مثلا نمیدونه. چه لزومی داره این قید بشه وقتی که یه بولتن به صورت، ببین وقتی یه بار شما این کار رو انجام بدی منطقی، ولی مثلا تو 20 تا بولتن شما بیا اینو قید بکنی، یعنی میخوای به اون کسی که این سند و مدرک ها دستش میرسه بگی که ببین چه سندای ناب و خفنی بهت دادم. خب بعد این بولتنه رو وقتی میری نگاه میکنی، مثلا من رفته بودم تو صفحات مختلفش رو دیده بودم. خب به قول خودشون مثلا بولتنای سریه. آیا تو بولتن سری باید نظر مخاطب رو مثلا بذارن؟ مثلا نظر مخاطب میشه کامنت دیگه. آیا کامنت مردم
جایی داره توی بولتن سری؟ گفتم دیگه تو طبقه بندی ها گفتن از طبقه اول که میشه بولتن سری اسنادی است که افشای غیر مجاز آنها به اساس حکومت و مبانی دولت ضرر جبران ناپذیری میزنه. یعنی این نظر مخاطب یا این نظر مخاطب میاد و ضرر جبران ناپذیر میزنه، یا مثلا توی یه بولتن دیگهش اومده عکس این افراد گذاشته. مگه روزنامه دیواریه عکس طرفو میذاری؟ عکس مثلا جوادی آملی رو گذاشته، عبدالناصر همتی رو گذاشته، انگار مثلا سردار سلامی فرمانده سپاه عبدالناصر همتی رو نمیشناسه که عکسش رو گذاشته. خنده‌دار نیست به نظرتون؟ اونم یه بولتن فوق محرمانه. قبلا هم اعلام کرده بودم، به قول خودشون البته فوق محرمانه و سری، ما که همچین جسارت نمی‌کنیم همچین اراجیفی رو بگیم به مردم. ببینید وقتی شما میگید بولتن، باید چکیده یه سری اتفاقات فوق سری رو یا فوق محرمانه رو به قول خودتون بیاید تو اون بولتن بگید، نه بولتن 100 و خورده صفحه‌ای بعد هر 2 هفته یه بار هم بخوایم بولتن رو چاپ بکنی. به نظرتون منطقیه؟ بعد اون وقت داره بشینه 100 و مثلا 20 صفحه برگه آچار رو اگر ما به سایز وزیری کتاب درش بیاره میشه 200 صفحه. فکر کنید سردار مملکت وقت داره مثلا هر هفته 200 صفحه فقط اینجور خبرها رو بخونه، بعد بیاد شما تو بولتن مثلا عکس این افراد رو بزنید، مثلا مهدی طائب رو بزنید، چهره‌های خبرساز این هفته، انگار مثلا نگاه کن خندتون میگیره مثلا این بولتن فوق محرمانه است. حالا میرسیم به اطلاعات بولتن ها که چه چیزایی رو منتشر کردن. انگار مثلا روزنامه دیواریه، کامنت های مردم اومدن توش گذاشتن مردم در فارسمن چه میگویند. این مثلا خیلی چیز مهمیه. بعدش هم مثلا خبرگزاری فارس چه جایگاهی داره که بخواد مثلا اطلاعات فوق سری و سری دستش باشه. یه بار دیگه ببین، یعنی من نمیدونم خبرگزاریه یا مثلا مرکز جاسوسی، ببین اینا کلمه سری رو چقدر استفاده میکنن. ابعاد دیگری از بولتن سری خبرگزاری فارس. اما حالا در بولتن سری مشخص شده نویسندگان بولتن سری خبرگزاری فارس برای حسین سلامی معتقدند در بولتن سری حسین یعنی ببینید وقتی طرف گلدوز و آشپز گلدوز و آشپز میاد مثلا میشه خبرنگار و راجع به موضوعاتی صحبت میکنه و ما میگیم آقا اینایی که شما داری میگید سری نیست، برو یه تحقیق بکن، بهش برمیخوره. بعد از اون طرف اومدن توی این بولتن ها اطلاعات هدایت شده میدن، میان توی این فایل های صوتی اطلاعات هدایت شده به مردم میدن. مثلا این اطلاعات ببینید چی میگه، با دقت گوش بدید چه اطلاعاتی رو به عنوان خوراک خبری میاد به مردم میده. ببینید در شرایطی که برخی میگویند خیزش مردمی برای عبور از این مرحله باید رهبر داشته باشد، تحلیل مدیران امنیتی نظام این است که شکل جنبش بی سر آنها را بی سلاح کرده. ببینید یعنی چی؟ قشنگ میاد با هدف میگه که اگر رهبر و لیدر نداشته باشید خوبه، چون مقام‌های امنیتی ایران کلافن از اینکه شما لیدر ندارید. همه دارن تو سرشون میذارن که آقا این جنبش باید به هر حال لیدر هم داشته باشه که بتونه، حالا لیدر نمیتونه، حالا ما نمیگیم یه نفر باشه، ممکنه 10 نفر آدم باشن، یه اتاق فکر باشه. میاد دقیقاً همون یه تیکر رو تلویزیون ایران اینترنشنال پروموت میکنه. این نشانه از بیسوادی مطلق سیاسی و رسانه‌ایشونه. و بعد چی رو میاد میگه؟ گوش بدید وقتی من میگم که آدم باید آگاهی داشته باشه و هر چرت و پرتی رو به خورد مردم نده، اینجور موقع‌ها میزنه بالا. ببینید الان یه وضعیت دموکراسی دیجیتال افقی و بدون سر و بدون فرمان عمومی است که معترضان یعنی میگه یه دموکراسی دیجیتال افقی. حالا اینجاشو گوش بدید ادامه. که معترضان به دنبال براندازی بلند مدت هستند نه کوتاه مدت. معترضان دنبال براندازی بلند. با جمع این که ویدیو چقدر من فوش خوردم آقا.
معترضان همین فردا دوست دارن این آخوندا گروشون رو گم کنن برن، جمهوری اسلامی بره. کجا دنبال براندازی بلند مدتن؟ شما تو این فایل صوتی دقیقاً اطلاعات فریب رو بهت دادن و شما همونو بازنشر کردی به خاطر اینکه سواد نداشتی. ما میایم اینو میگیم، میگم آقا اطلاعات فریبه، فوشه رو میدن. حالا فوشه رو کیه میده؟ کی میده؟ هدفش راهبردشون تکثیر اجتماعی افقی هست، هدفشون تغییر تدریجی و بلند مدت، یعنی براندازی بلند مدت رو دارن دنبال میکنن. براندازی بلند مدت دقیقاً خیلی شیک و اتو کشیده و مجلسی با اطلاعات فریبی که در اختیار این تلویزیون ها گذاشتن میان القا میکنن که آره مردم دنبال براندازی بلند مدت هم. مردم میگن خب این اسنادم اومده، اونم داره میگه خب حالا ما به براندازی بلند مدت فکر میکنیم و اینا، حالا اینا هم دارن میگن دیگه. بعد ما وقتی که میایم این قضیه رو میگیم آقا حواستون باشه اطلاعات فریب گول نخورید، فوش میخوریم. البته اون فوشا هم چند هستن. ببینید یه سری از سایبری ها و یه سری از حکومتی ها هستن که به حال استخدام هم بابت هر کامنت و بابت هر نظری پول میگیرن که کامنت بذارن حالا تخریب بکنن. تو توییتر و جای مختلف وجود داره. اینا میان چیکار میکنن؟ میان به محض اینکه یه ویدیو منتشر میشه یا یک توییتی تو توییتر منتشر میشه، میان سریع پشت سر هم با 100 تا اکانت مختلف زیر اون پسته کامنت میذارن، شروع میکنن فوش دادن. آره تو مزدوری. تو اول آنالیز میکنن که طیف مخاطب‌های طرف کدوم سمتیه و شروع میکنن فوش دادن و حمله کردن با کنترل کامنت ها. از اون طرف یه عده از مردم هم متاسفانه باید بگم که تحت تاثیر همین کامنت ها قرار میگیرن. خیلی هم من برام اتفاق افتاده، میبینن که 100 نفر فوش دادن بدون اینکه به محتوا توجه بکنن و بدون اینکه تمام تمرکزشون رو بزنن رو محتوا و از مغز استفاده بکنن، از چشم استفاده میکنن. و کامنتر که میخونه میگه حتما اون 100 نفری که فوش دادن درست میگن. اونم میاد فوش میده یا اونم ذهنش به یه سمت دیگه میره. حتی در لایف های اینستاگرامی خیلی اتفاق میافتاد. 100 نفر آدم به صورت همزمان شروع میکردن تو لایو طرف، مثلا طرف داره راجع به موضوع سیاسی یا مهم صحبت میکنه، 100 نفر با هم میومدن کامنت فوش میدادن. نفر 101 هم میگفت بذار منم براش بنویسم سس مادرت. میومد مینوشت، گفت چقدر جالبه. بعد بقیه ریپلای میگه آقا دمت گرم چقدر خفن نوشتی. اونا هم شروع میکردن جواب دادن، میگه دو تا فوش دیگه میداد، دیگه براش میداد اپیدمی. دوباره اینجوری لایو طرف رو کاملا تحت کنترل قرار میدن. اون کسی هم که میخواست لایو بذاره نمیتونست لایو بذاره. تو توییتر همینطور، تو اینستاگرام هم همینطور. اینها کسایی هستن که فضای مجازی رو کنترل میکنن. چند روز پیش حتی من یه دونه مثالش رو براتون زدم. مثلا گفتم که طرف میره توی مغازه‌ای، یه بنز وجود داره، یه پیکان، که البته حالا پیکان به نظر من مثال درستی نبود، چون اگه پیکان رو واقعا بهش بال و پر میدادن و چپاول رو دزدی نمیکردن، پیکان تو زمان خودش از بنز هم سرتر بود. مثلا بنز و پراید وجود داره و میرن توی مغازه نمایشگاه ماشین، 10-20 نفر آدم هم اونجا نشستن. عین اون 10-20 نفر میگن آقا این پراید عجب ماشینی، آقا ما اینو میخوایم و دمت گرم. و به اون طرف هم میگه آقا به نظر من پراید انتخاب کن. اما اون طرف چون با اطلاعات و علم و آگاهی میره توی نمایشگاه ماشین، بین پراید و بنز رو انتخاب میکنه، چون آگاه و تحت تاثیر کامنت ها و نظرات مردم یا افراد مختلف قرار نمیگیره. چیزی که اون حکومت ازش وحشت داره اینه که مردم آگاه بشن و دیگه تحت تاثیر قرار نگیرن. بریم یه تیکه دیگه از این فایل صوتی رو ببینیم که چجوری افکار عمومی رو هدایت میکنن به سمت اعتصاب هایی که آنقدر کارگر افتاده که به خاطرش عملکرد نیروی انتظامی را زیر سوال میبرند. وقتی در بعضی شهرها نزدیک به 100% بازار به فراخوان اعتصاب مخالفین نظام پاسخ مثبت دادند. 100% شهرها میان به فراخوان پاسخ مثبت میدن و اعتصاب میکنن با علاقه قلبی خودشون و با میل خودشون، نه با فشار کسی، نه با زور کسی. اما فایل صوتی که اینا رفرنس قرار میدن چی میگه؟ ببینید. تبریز همون صبح که بازاری اومده بودن روی جای کشتی‌هاشون کردن. اینا اومدن یه 8 نفر تهدیدشون کردن که باز نکنن. یعنی
میگه که کفش فروشی آمدن اعتصاب بکنن، 8 نفر تهدیدشون کردن به زور که اینا باز نکنن. بازاری اومده سر کار ولی یعنی تهدیدشون کردن که اینم وظیفه ماجرا. میگه بازاری اومده سر کار و تهدیدش کردن که اگر مغازتو باز بکنی میزنیم یا حالا هر چیز دیگه. این نشونه اینه که این فایل صوتی عملیات فریبه و میخوام بگن انگار مثلا این فایل صوتی رو دارن توضیحات میدن واسه مردم نه واسه کسای دیگه و میگن که آره اینا با میل خودشون نیومدن و با زور و تهدید اومدن. اینه که میگم آگاه باشید و گول این فایل‌های صوتی رو نخورید. یا مثلا یه جای دیگه یه رفرنس دیگه دوباره میده ایران اینترنشنال، گوش بدید. منبع اختصاصی ایران اینترنشنال گفته منبع اختصاصی ایران اینترنشنال خب جمهوری اسلامی آماده می شود که خود را برای مقابله بلند مدت با خیزش آماده کند. مقابله بلند مدت با خیزش. احتمالا این منبع اختصاصی ایران اینترنشنال همون فرمانده ارشد سپاه نیست که همون فایل صوتی رو داده و همون عملیات فریب نیست. مردم کجا دنبال یک خیزش انقلابی بلند مدتن؟ چرا همش دارید بلند مدت رو القا میکنید؟ گوش بدید یه بار دیگه. منبع اختصاصی ایران اینترنشنال گفته جمهوری اسلامی آماده می شود که خود را برای مقابله بلند مدت با خیزش آماده کند و به همین دلیل دستش را جلوی روسیه دراز کرده. بله. بریم ببینیم یه تیکه دیگه از این بولتن محرمانه که اینا میگن چه چیز محرمانه ای رو داره برای مردم افشا میکنه. یعنی هر چیزی که مردم، بابا راننده تاکسی هم الان بیاری تحلیل بکنه همینا رو میگه. هیچ کدوم از این صحبت ها اطلاعات محرمانه و فوق سری نیست. مردم میدونن که ایران دستش با روسیه توی یک کاسه است. اما این نکتهشو گوش بدید که بر اساس اطلاعات اختصاصی ایران اینترنشنال خامنه‌ای دست به دامان رفیق پوتین شود. در روزهای گذشته جمهوری اسلامی رسما از روسیه خواسته به حکومت ایران ابزار و ماشین‌آلات ضد شورش بفروشد و مشاوران روسی را به ایران بفرستد تا به مسئولان امنیتی در سرکوب اعتراضها کمک کنند. اوایل بله میگه منابع اختصاصی ها. یعنی هر چیزی رو که میخوان به خورد مخاطب بدن و هر چیزی رو که پیش بینی میکنن تو ذهن خودشون به عنوان منبع اختصاصی ایران اینترنشنال بهش یاد میکنن. این نشرات در جای دیگری از بولتن محرمانه تحلیلی ارائه شد اینجا میگن محرمانه خب که با انتقاد عمومی از نفوذ روسیه در ایران همخوانی دارد. وقتی بولتن نویسان میگویند روسیه در عرصه بین‌الملل ایران را گروگان گرفته. خب اینو راننده تاکسی هم میدونه، عمه منم میدونه، خود شما مردم هم میدونید که روسیه ایران رو دستش گرفته. این کجاش محرمانه؟ به گفته آنها مسکو خودش گرای پهپادهای ایرانی را به آمریکا داده تا هم ایران را شریک خود در جنگ علیه اوکراین کند و هم مانع احیای برجام شود. مسکو خودش آمار پهپادها رو به امریکا داده. خب این چه سودی واسه ایران داره؟ بعدش هم اون همه رادار پیشرفته، اون همه امکانات، خود پهپادتون نشوندن تو خاک اوکراین، فیلمشو گرفتن که آقا این پهپادها ایرانی هست. مسکو آمار بده؟ عجب. بریم اطلاعات محرمانه دیگه شون رو ببینیم چی بوده. حضور 47% زنان در استان سیستان و بلوچستان به 53% افزایش پیدا کرده. آنها از این آمار غافلگیر شدند و میگویند در هیچ کدام از تجمع‌های قبلی اینگونه نبوده. آمارای کلنگی من نمیدونم اینو بچه مثلا رفتن اونجا دونه دونه شمردن که مثلا خب الان دفعه قبل که ریختن بیرون 52% بودن، الان شدن آمارای شخمی. اینا محرمانه است. این ببینیم یه تیکه شد. اینش باحاله. اینجاش بذار من یکم ولی افزایش مطالب اعتراضی ما تو البرز، اصفهان، آذربایجان شرقی داشتیم. تو صدر اعتراضات هم تهران، کردستان تو صدر. میگه افزایش اعتراضات داشتیم. بعد تو صدر اعتراضات خوزستان و تهران بودن. من تا جایی که میدونم، حالا خوزستان استان خودمون بوده، خوزستان صدر اعتراضات رو نداشته. سیستان و بلوچستان داشته، برای بچه گیلان داشتن، رشتیا داشتن، نمیدونم کردستان داشتن. خیلی مثلا مردم اومده بودن تو خیابونا و اعتراض کرده بودن. اما خوزستان مثلا دوره قبلی بوده. چرا 1400 بود، سال 98 بود و اتفاقات مختلف بود. اما این سری خوزستان صدر نبود.
من خودم خوزستانی هم دیگه. تهران آنچنان صدر، حالا تهران تو محله‌های مختلفش ما شاهد بودیم، ولی خب تداوم و استمرارش تو مناطقی مثل سیستان و بلوچستان و توی مناطق کردنشین بیشتر از همه جای مختلف بود. ولی وقتی میان میگن تهران و خوزستان، این میشه همون اطلاعات غلط دادن و هدایت کردن افراد به سمت مختلف. خلاصه میخوام به شما بگم که وقتی ما این اطلاعات، این به اصطلاح بولتن به قول خودشون سری و فوق محرمانه رو نگاه میکنیم، بسیاری از این اطلاعات هدایت شده و اطلاعات سوخته ایه. و بازم تاکید میکنم تلویزیون ایران اینترنشنال باید بیاد توضیح بده که وقتی میاد میگه نمیدونم یکی از فرماندهان ارشد سپاه به ایران اینترنشنال گفت، چه جوری است میدونید که اصلا این روی برگردونده، شاید اون داره شما رو بازی میده و هزاران و دیگه که ما سعی میکنیم آقا توی رسانه پشت پرده اینا رو بگیم. نه من اصلا زاویه دارم با اینا، نه ارث پدر من اون تلویزیون اینترنشنال خورده، نه مال خانواده من خورده. فقط من سعی میکنم که مردم آگاهی بدم که آقا هر خبری رو میشنوید فکر کنید راجبش و همینجوری خودسر راجب اون قضیه صحبت نکنید، راجب اون قضیه نظر ندید. در هر صورت دوستان شما هم نظرتون رو منطقی نسبت به این موضوع بگید. به هر حال اینا فکتایی وجود داره و اینکه مثلا میگم بولتن محرمانه گذاشتمش تو کانال تلگرام، لینکش هم همین پایین هست میتونید ببینید. کامنت مردم اسناد فوق سریه، نمیدونم. مرسی که تا این لحظه با ما بودید. اگر دوست داشتید ویدیو رو لایک کنید، کانال یوتیوب برنامه پشت پرده رو سابسکرایب کنید و برای دوستان خودتون به اشتراک بذارید. ممنون از شما.